فقط ترسیم بکنید تو ذهنتون. این بچه ها تو اتاق دارن از داغ پیغمبر گریه میکنن. زهرا به علی گفت نرو دم در، بذار من برم. احتمال داره به خاطر اینکه دختر پیغمبرم و زنم کاری نکنه. یه وقتی حس کردم 2 تا دستش به دره، به نظرم اومده خود نرمی کنم. بعد یاد جنگای زمان پیغمبر افتادم که علی چقدر قوم خویشای ما رو کشته. خب قوم خویشای کافرتون رو کشته بود، قوم خویشای بت پرست رو کشته بود. در رو هل دادم، وانش اشاره کرد هیزمای آماده رو بیاد. یکی پرید وسط گفت تو این خونه علی هست؟ گفت و این باشه. زهرا؟ گفت و این. حسن و حسین؟ گفت یا باید تسلیم بشن یا کلشون رو میسوزن. خب فقط در رو بسوزون، کل اونا رو برای چی میخوای بسوزن؟ پای در که آتیش گرفت، لولای چوبی در سوخت، در وجه. زهرا نزدیک دیوار کاگبی دستشم بدن. میخوام خودتون حساب کنید این دستای ظریف با 50 و 60 رو که در و هل بدن چی میشه. بازم حساب کنید 50 و 60 رو با فشار در پیچید. زهرا بین در و دیوار بود.